ای زنانی به نام مسلمان، آیا شما فراموش کردید که زن در اسلام نشانه عفت و شرف است؟ چرا بعضی از شما راه فحش و بی‌حیایی را پیش گرفته اید؟ چرا لباسهایتان را کوتاه و تنگ و نیم برهنه میکنید؟ با مردان بیگانه میخندید؟ خود را در کوچه های و اینترنت به حجاب نشان میدهید؟ این راه زنانی مسلمان نیست. این راه زنانی منافق، کافر و راه زنانی فاحشه و بی‌حیا است. حیف گریه های پیامبر خدا درود خداوند بر او باد میفرماید: دو گروهی از اهل دوزخند که تا حال آنها را ندیدم. یکی از آن دو گروه زنانی هستند که لباس دارند اما لط چنین برهنه هستند. مردان را به سوی خود جلب میکنند. آنها به بهشت نمیدرآیند و حتی بوی آن را هم احساس نمیکنند. ای زنانی بی‌حیا، آیا نمیدانید که هر یک قدم شما به سوی فحش و بی‌حیایی و به سوی آتش دوزخ است؟ آیا نمیدانید که فرزندانتان از شما چه عبرت میگیرند؟ اگر مادر به حجاب و بی‌حیا شود، جامعه ویران می شود. برگردید به سوی عفتی که مادر و مادر کلانتان داشتند. برگردید به سوی حجاب و حیا. به سوی خدا روی بیارید تا الله شما را ببخشد، وگرنه عذابی دردناک که الله شما را منتظر است. دانسته باشید.